سلام دوستان عزیز و بینندگان گرامی، خیلی خوش اومدین به یکی دیگه از برنامه‌های گرین واک. امیدوارم که هر جایی از دنیا که هستین خوب و خوش و پر انرژی باشین. امشب قصد داریم بریم به خیابون ۳ تیر تهران که معروف به استریت فود پایتخت. خیلی خوشحال میشم که حمایت کنین و این کانال را سابسکرایب کنین. میتونم بگم که خیابون ۳ تیر میشه بگی که مرکز غذایی خیابونی تهرانه. این خیابون تو شب یه حال و هوای قشنگ و سرزنده‌ای داره و بعضی موقع نوازنده های خیابونی هستن اینجا، بعضی موقع هم نیستن. باید ببینیم که امشب هستند. تو این خیابون انواع فلافل، سمبوسه، ساندویچ بندری، غذاهای گیلانی، لبنانی و انواع پیتزا، ساندویچ های بزرگ و ژامبون های تنوری، پیراشکی و انواع خوراکی های خوشمزه و محبوب در این خیابون به فروش میرسه. اینا بگم که اسم قدیم خیابون ۳ تیر قوام السلطنه بوده. البته به این خیابون ادیان هم میگن که یه از خیابون‌های قدیمی تهرانه. این خیابون مرکز فرهنگ تهرانه و اولین هنرستان و کتابخونه ملی در این خیابون ساخته شده. یه کمی تو این خیابون ماشینایی که تردد میکنن اذیت میکنن، ولی حالا دیگه جوریه که ماشین تو این خیابون رفت آمد میکنه و یه مقدار باعث میشه که اینایی که پیاده میرند احساس آرامش راحتی نداشته باشن. تو این خیابون غیر از این که استریت فود و غذای خیابانی میتونید تهیه کنید، میتونید بیاین اینجا خانه قوام، موزه ملی ایران، کلیسای پتروس و آثار تاریخی دیگه‌ای که اینجا وجود داره هم ببینید. خلاصه کنم که این خیابون خیلی تو شب قشنگ و زیبا و جذابه و حتما سر بزنید به این خیابون. و حالا غذا هم نخواهیم بخریم، بیان اینجا نگاه کنیم ببینید که مردم در این قسمت از شهر، در این خیابون چجوری مشغول تفریح خودشون هستن. زیادش میتونه نه زیادتر بشه، اینجوری فیلم ما رو طولانی تر بشه، دراسترش سگش. آره خیلی جلسه روزه فردا اصلا جلسه وجود نداره. آقا نور کباب کجاه؟ کباب رو نداره، چند سالی میداره که باشون هم فهم میکنم یه جوری دیگه. اینا آدم
با مثلا یه جای دیگه تهران. من نمیدونی چرا. به پایان رسیدیم، حکایت همچنان باقی است. غذای هندی چی میگه؟ نخورم کجاش به غذا میمونه. چیزی میخوای؟ یو غذا اینجا چه سرد نه خیلی خوبه کبابش اینجا سرد یاد گرفتم. آره از خودش دفاع کرد و آخره کارش کرد تربیتش کردی یا آره دارم میگم آره
ممنون که تا اینجا برنامه با من بودین. امیدوارم که از برنامه لذت برده باشین. اگر که انتقادی، پیشنهادی دارین برای من حتما کامنت بذارین. خوشحال میشم که برنامه رو سابسکرایب کنید، لایک کنید. پس تا برنامه دیگه، خدا نگهدار.